سلام خدمت دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. اسماعیل بخشی هستم از کانال یوتیوب سیریز و قرار تو این سری ویدیوها با هم دیگه مهمترین اصطلاحات زبان انگلیسی رو کار کنیم. اصطلاحاتی که از کتاب idioms and phrasal verbs آکسفورد سطح اینترمدییت گرفته شده. اون کتابو کامل قبلا با هم دیگه کار کردیم، ولی خب متاسفانه به دلیل قوانین کپی رایت یوتیوب مجبور شدم ویدیوها رو حذف کنم و فعلا فقط توی وبسایت سیریز.ir در دسترس هستن. اونجا میتونید ویدیوها رو تهیه کنید. این ویدیوها خلاصه‌ای از اون اصطلاحات. سعی می‌کنم که با توضیح و مثال بیشتر در قالب فیلم و سریالم بهتون نشون بدم که خیلی خوب و کامل یاد بگیرید. یه کویزی هم طراحی شده، ترجمه فارسی به انگلیسی اصطلاحات. حتما بهتون پیشنهاد میکنم اون کویز رو انجام بدید که خیلی بهتر توی مرور و یادگیری بیشتر کمکتون میکنه. لینک کویز و درسنامه رو توی کانال تلگرامی قرار میدم، ترجمه 5786. آدرسش توی کپشن هست. حتما عضو بشید و اونجا میتونید به فایل ها دسترسی داشته باشید. میدونید که این اصطلاحات هم برای تقویت زبان عمومی مفیدن، همین که اونایی که میخوان آزمون آیلتس بدن خیلی براشون مفیده که سطح اسپیکینگشون رو خیلی بالاتر نشون بدن. خوشحال میشم اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، کامنت انگلیسی بذارید و اگه فکر کنید برای کسی مفیده حتما براش بفرستید و کانال یوتیوب هم سابسکرایب داشته باشید، چون کلی ویدیوهای آموزشی قراره با هم دیگه داشته باشیم. بریم با هم دیگه سراغ درس اول. اولین اصطلاحمون lose face به معنی آبرو رفتن یا احمق به نظر رسیدن. To become less respected by others or look stupid because of something you have done. به خاطر کاری که کردی احمق به نظر برسی. به عنوان مثال ببینید. She was afraid that she would lose face if she admitted her mistake. میترسید آبروش بره اگه به اشتباهش اعتراف میکرد. admit به معنی اعتراف کردن. He doesn't want to back down and risk losing face. نمیخواد کوتاه بیاد و ریسک آبرو رفتنش رو به جون بخره. back down یعنی کوتاه اومدن و ریسک هم یکی از فعلاییه که بعد از اون فعل به صورت ing میاد. risk losing face. خب lose ببینید میشه از دست دادن. گذشتش lost و حالت سومش هم lost هست. خب میخوایم بگیم که آبروم رفت. I lost face. I lost my face نگید. my غلطه اینجا. حالا میخوایم بگیم جلوی پدرم آبروم رفت. جلوی کسی آبرو رفتن با with میاد، نه با این front of. مثلا I lost face with my friend. I lost face with my father. پس از preposition with استفاده میکنیم. این هم یادتون باشه. توی فیلم هم با هم دیگه ببینیم. I guess I just didn't want to lose face. I guess I just didn't want to lose face. I guess I just didn't want to lose face. فکر کنم که فقط نمیخواستم آبروم بره. پس lose my face غلطه، گذشتش lost و حرف اضافهش هم with. این از اصطلاح اولی. اصطلاح دوم turn a blind eye to something به معنی چشم پوشی کردن، نادیده گرفتن. To pretend not to see or ignore میتونه مترادف ignore باشه. مثلا please don't turn a blind eye to what is happening. لطفاً اتفاقی که داره میفته رو نادیده نگیرید یا تظاهر نکنید که نمیبینید، تظاهر نکنید که متوجه نمیشید. Turn a blind eye to یعنی ignore. مثال دوم Teachers are turning a blind eye to people smoking at school. معلم‌ها دارن سیگار کشیدن دانش آموزان توی مدرسه رو نادیده میگیرن. Are turning a blind eye to. حرف اضافهش to هست، خیلی مهمه. و ببینید a blind eye میشه چشم کور. میشه نادیده گرفتن. به نظرتون نشنیده گرفتن چی میشه؟ Turn a deaf ear. Turn a deaf ear to. میشه گوش کر. deaf ear. پس turn a deaf ear to something میشه نشنیده گرفتن. مثلا government shouldn't turn a deaf ear to what people say. دولت نباید حرف مردم رو نشنیده بگیره. فیلمش هم ببینیم. I won't turn a blind eye to sin. I won't turn a blind eye to sin. I won't turn a blind eye to sin. یعنی گناه رو نادیده نخواهم گرفت. این از اصطلاح سوم out of the blue. out of the blue یا out of the blue به معنی ناگهانی، غیر منتظره. without warning or unexpectedly. suddenly. به عنوان مثال one day out of the blue she announced that she was leaving. یه روز ناگهانی اعلام کرد که میخواد بره. یا she phoned me out of the blue. ناگهان با هم تماس گرفت، غیر منتظره با هم تماس گرفت. پس out of the blue میتونه به جای unexpectedly یا suddenly بیاد. Out of the blue, no explanation. Out of the blue, no explanation. out of the blue no explanation
یعنی یهو بدون توضیح خاصی، یهو یا غیر منتظره. اصطلاح چهارم in the distance، از راه دور، مترادف far away. به جای far away میتونید بگید in the distance. به عنوان مثال I could hear gunfire in the distance. میتونستم شلیک تفنگ رو از راه دور بشنوم. پس in the distance. We could see lights in the distance. میتونستیم چراغ‌ها رو از راه دور ببینیم. یا خودش توی فیلم میگه که In the distance. In the distance. see in the distance یعنی از راه دور میبینیش. اصطلاح پنجم without fail یعنی بلا استثنا، همیشه. with no exception always. with no exception always یعنی بلا استثنا و همیشه. به عنوان مثال he writes every week without fail. هر هفته بلا استثنا می نویسه. یا I go to the gym every Monday and Wednesday without fail. هر هفته ها دوشنبه و چهارشنبه بلا استثنا میرم باشگاه. پس without fail آخر جمله میاد به معنی always. always یه قید تکراری که بعد از افعال کمکی و قبل از فعل اصلی میاد، اما without fail آخر جمله است به معنی همیشه. Every year without fail? Yeah. Every year without fail? Yeah. Every year without fail? Yeah. یعنی هر سال بلا استثنا. هر سال بلا استثنا یه کاری رو انجام بده. If all else fails یعنی اگه گزینه‌های دیگه جواب نده، به عنوان آخرین راه چاره. If none of our plans succeed اگه برنامه‌های دیگه‌مون جواب نده. به عنوان مثال If all else fails you will have to take legal action. اگه گزینه‌های دیگه جواب نداد مجبوری که قانونی اقدام کنیم. یا If all else fails I will have to sell the car. اگه گزینه‌های دیگه جواب نداد، اگه چاره دیگه نداشتم مجبورم که ماشین رو بفروشم. If I had no other choices اینو میتونید بگید، یا میتونید بگید که as a last resort یعنی به عنوان آخرین راه چاره که بعداً داریم مترادفش. دقت دارید که جمله واری شرطیه، پس این کاما حتما باید بیاد. جمله بعدش هم باید به صورت آینده بیاد. If all else fails, this might stop it. If all else fails, this might stop it. If all else fails, this might stop it. اگه گزینه‌های دیگه جواب نده این ممکنه که متوقفش کنه. اصطلاح شماره 7 rings a bell یعنی آشنا به نظر رسیدن. sounds familiar. به عنوان مثال the name doesn't ring a bell یعنی اسمش آشنا نیست. the name doesn't sound familiar یعنی اسمش آشنا نیست. rings a bell. no I'm sorry that description doesn't ring any bells with me. حرف اضافهش with هست. میخوایم بگیم که اصلا برام آشنا نیست. this doesn't ring any bells with me. پس از with استفاده میکنیم. میگه که متاسفانه این توصیفات اصلا برام آشنا نیست. یا به عنوان مثال توی فیلم میگه که a bell. The name rings a bell. The name rings a bell یعنی اسمش آشناست. بعدی it depends یا that depends یعنی بستگی داره. It is not decided yet. به عنوان مثال How long are you staying? I don't know. It depends. چند وقت قراره بمونیم؟ نمیدونم. بستگی داره. دقت کنید که حرف اضافهش on هست. بخوام بگیم به چیزی بستگی داره میگیم it depends on. That depends on. That depends on government policies. به سیاست‌های دولت بستگی داره. یا توی فیلم That depends. On what? That depends. On what? یعنی به چی بستگی داره. بعدی steer or stay clear of somebody or something یعنی دور چیزی رو یا دور کسی رو خط کشیدن، طرفش نرفتن. take care to avoid or keep away from somebody or something. keep away, avoid اینا مترادفاش هستن. بدون مثال steer clear of fatty food یعنی avoid fatty food. keep away from fatty food از غذاهای چرب پرهیز کن. دور غذاهای چرب و خط بکش. stay یا steer فرقی نمیکنه. steer به معنی چرخاندن. Her speech steered clear of controversial issues. سخنرانیش دور مسائل controversial یا بحث برانگیز نمیرفت. controversial به معنی بحث برانگیز. پس مترادفاش شد keep away from و avoid. توی فیلم ببینید. You steer clear of my prisoner. You steer clear of my prisoner. You steer clear of my prisoner یعنی از زندانی من دور شو یا سمت زندانی من نرو.
دور زندانی منو خط بکش. اصطلاح دهم why, how, where, on earth. برای تأکید استفاده میشه، برای تأکید سواله. To emphasize a question when you're angry or surprised. مثلا میگیم که how on earth did this happen؟ آخه چطور اتفاق افتاد؟ یا why on earth didn't you tell me before؟ چرا قبلا بهم نگفتی؟ آخه چرا قبلا بهم نگفتی؟ پس آخه چرا، آخه کجا، آخه چطوری؟ ببینید Why on earth would I do that? Why on earth would I do that? Why on earth would I do that؟ آخه چرا باید همچین کاری انجام بدم؟ بعدی be in or get into a state. I'm in a state. I don't want to get into a state. به معنی to become nervous and upset. یعنی هم nervous هم upset میتونید باشید. مثلا مثال She got into a real state before her driving test. قبل از امتحان رانندگیش استرس پیدا کرد. یه حالت خیلی بد و استرس و ناراحتی داشت. She got into a real state. این real estate رو با این real estate قاطی نکنید. real estate که با ای شروع میشه به معنی املاکی. این estate ای نداره اولش. پس get into a real estate. James has been a terrible state since he broke up. از وقتی که رابطه‌ش رو به هم زده یه حالت خیلی بدی داره. یه حالت ناراحتی و استرس خیلی بدی داره. ببینید میتونیم از صفت‌ها قبل از state استفاده کنیم. terrible, real و چیزای دیگه. I'm not in a state unless it's a state of boredom. I'm not in a state unless it's a state of boredom. But I'm not in a state unless it's a state of boredom. میگه حالت بدی ندارم، حالم خوبه مگه اینکه کسلی منظورت باشه. یعنی میخواد بگه که کسلم اما upset و nervous نیستم. اصطلاح بعدی make sense یعنی با عقل جور در اومدن. To be clear and easy to understand یا to be logical. به عنوان مثال This last paragraph doesn't make any sense. این پاراگراف آخر اصلا با عقل جور در نمیاد. هیچ معنی و مفهومی نداره. نمیشه به سادگی معنیشو فهمید. Doesn't make any sense. میتونه مترادف اداب باشه. This doesn't add up یعنی با عقل جور در نمیاد. ببینید اینجا از any استفاده کرده بود، جمله منفی بود. پس بین make و sense میتونیم کلمات دیگه هم بیاریم. مثلا this doesn't make any sense یعنی اصلا با عقل جور در نمیاد. یا this makes no sense. It makes sense to save money while you can. منطقیه که تا وقتی که میتونیم پول ذخیره کنیم، پول سیو کنیم. Makes a lot of sense هم میتونست بگه It makes a lot of sense. That doesn't make sense. That doesn't make sense. That doesn't make sense یعنی با عقل جور در نمیاد. بعدی how come به معنی چطور. Used to ask about the reason for something. اون مثال So how come you got an invitation and not me? چطور تو دعوت شدی من دعوت نشدم. یا How come you ended up here? چطور سر از اینجا در آوردی؟ ببینید how come یه کلمه پرسشیه ولی جمله بعدش به صورت جمله خبریه. دقت کنید you got نگفته did you get. You've ended up نگفته have you ended. پس می‌بینید که جمله خبری داریم. به علاوه statement form یعنی جمله خبری به علاوه علامت سوال question mark. Hey, how come Chandler didn't come? Hey, how come Chandler didn't come? میگه how come Chandler didn't come. چطور چندلر نیومد. نگفت how come didn't Chandler come. پس جمله به صورت خبریه. اصطلاح بعدی که این فرمال هم هست like mad یعنی very much, very quickly or with a lot of energy. خیلی سریع، دیوانه وار، با انرژی زیاد. مثلا میگه که she's been saving like mad because she wants to buy a car. چون میخواد ماشین بخره دیوانه وار و خیلی زیاد داره پول سیو میکنه. یا I ran like mad دیوانه وار دویدم، خیلی سریع دویدم. مترادفش توی کتاب نوشته بود flat out. flat out. You and Mom were fighting like mad. You and Mom were fighting like mad. You and Mom were fighting like mad. تو و مامان داشتید دیوانه‌وار با هم دیگه دعوا می‌کردید. خب اصطلاحات 15 تا 19 توی درس اول مربوط به تمرین آخر درس اول. فکر کنم تمرین 5 بود. اونجا هم یه چند تا اصطلاح دیگه داشتیم که اینجا براتون آوردم. اولیش be in two minds about something or doing something.
دو دل بودن، دو به شک بودن، to be uncertain about something یا to be doubtful, to be dubious about, have second thoughts. اینا مترادفاش میتونه باشه. مثلا میگه که I'm in two minds whether to go back. شک دارم برگردم یا نه. I was in two minds whether to go with him. دو به شک بودم که باهاش برم یا نه. پس in two minds about میتونیم داشته باشیم یا اگه فعل اومد فعل به صورت ing هست. You should be in no two minds if you're to make a success here. You should be in no two minds if you're to make a success here. But you should be in no two minds if you're to make a success here. اگه میخوای اینجا موفق باشی اصلا نباید دو به شک باشی، اصلا نباید شک به خودت راه بدی. You should be in no two minds. بعدی in the end مترادف finally که یک کاما هم باید داشته باشه. In the end I decided to go. آخرش تصمیم گرفتم که برم. In the end I saw that she was right. آخرش دیدم که حق با اونه. پس in the end یعنی آخرش یا نهایتاً. Finally, eventually. Because in the end they're meaningless. Because in the end they're meaningless. Because in the end they're meaningless. چون آخرش اونا بی‌معنی‌ان. Be a good thing that به معنی we are lucky that یا I was lucky that. I'm happy it happened that. یعنی خوب شد که، شانس آوردم که. دقت کنید توی فارسی گذشته ترجمه می‌کنیم ولی توی انگلیسی به صورت it's میاد. It's a good thing that. It's a good thing that I did. خوب شد که این کار انجام دادم. یه نقطهش اینجا اضافیه عذرخواهی می‌کنم. It's a good thing we brought some food with us. خوب شد که غذا با خودمون آوردیم. It's a good thing میتونه دتش حذف بشه. It is a good thing that she broke up with you. It is a good thing that she broke up with you. خوبه که باهات به هم زد. یعنی شانس آوردی که رابطتون تموم شد. It's a good thing that. A good laugh is a person who always laughs. آدم خوشخنده. He was a good laugh یعنی آدم خوشخنده‌ای بود. I like Sarah, she's a good laugh. سارا آدم خوشخنده‌ایه. And Tim seems nice. Yeah. He's a good laugh. And Tim seems nice. Yeah. He's a good laugh. میگه تیم به نظر آدم خوبی میرسه، آدم خوشخنده‌ایه. سیم به معنی به نظر رسیدن. Roll in money آخرین اصطلاحمون هست به معنی to be extremely rich یعنی تو پول غوطه خوردن، پولش طرف از پارو بالا میره یا خیلی پول داره. to be well off, wealthy اینا هم استفاده میشه. well off یعنی to be very rich. And apparently he's rolling in money. ظاهرا تو پول داره غوطه میخوره، خیلی پول داره. She's only 25 and she's rolling in it. rolling in it هم میتونیم استفاده کنیم، به جای money بگیم rolling in it یعنی تنها 25 سالشه و داره تو پول غوطه میخوره، خیلی پول داره. By the time this job is over, you'll be rolling in money. By the time this job is over, you'll be rolling in money. By the time this job is over, you'll be rolling in money. تا موقعی که این کار تمام بشه خیلی پولدار میشی. You'll be rolling in money. اینم از آخرین اصطلاحمون. درس یکی اصطلاحات رو با هم دیگه مرور کردیم. امیدوارم که براتون خوب بوده باشه. حتما کویز رو انجام بدید. برای مرور بیشتر من کویز رو هم توی ویدیو بعدی کامل بهتون توضیح میدم. فقط حتما خودتون قبلش انجام بدید. لایک ویدیو فراموشتون نشه، کامنت انگلیسی بذارید و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.